به نام خدا و با سلام خدمت اساتید و فرهیختگان بزرگواری که مخاطب این وبینار فرهنگی هستند و با تشکر از دوست و سرور گرامی جناب آقای دکتر شکراللهی بابت فرصتی که در اختیار بنده قرار دادن تا لحظاتی رو مصدق اوقات شریفتون بشم. مبحثی که تکلیف شد بر بنده در مورد اون نکاتی رو خدمت عزیزان عرض کنم. تأثیر حافظ هست بر شعر سبک هندی و به خصوص حضرت صائب. مطمئناً نکات برجسته‌ای در سخنان سایر همکاران در این وبینار در باب تأثیر حافظ بر ادبیات و شعر پس از خودش به طور مفصل گفته شده. من دیگه وارد اونها نمیشم، فقط این رو عرض بکنم که به دلیل نبوغ خاص حافظ و اوجی که در واقع حافظ به غزل فارسی بخشیده، تا قریب به یک قرن پس از او ما با یک دوران فترتی در واقع مواجه هستیم که در واقع شعرا چاره‌ای جز گردن نهادن بر حکومت بلا رقیب حافظ چاره‌ای نداشتند و جز این که در واقع گاهی به قصد تقلید و تتبع از شعر حافظ وارد عرصه شعر و به خصوص غزل بشن چاره دیگه نداشتن و این هم گناه ایشان نبود، بلکه به دلیل نبوغ اعلای حضرت حافظ بود که ما دچار این در واقع رخداد فرهنگی شدیم. با این حال در تمام این حدود یک قرن شاعرها مثل همیشه با توجه به اینکه اصل شعر بر ابتکار، بر خلاقیت و بر نوآوری هست، در تلاش بودند که به طریقی بتوانند سخن رو نو بکنند و زبان شعر رو به سمتی ببرند که تأثیرات فردی در اون آشکار باشه. شاید به طریقی چنان که بعضی از پژوهشگران گفتند بابا فغانی رو نخستین کسی بدونیم که در واقع توانسته علاوه بر تقلید و تتبع از دیوان حافظ نوآوری هایی رو هم در سبک خودش ایجاد بکنه و در واقع پایه‌گذار یک سری شگردهای ادبی شده که بعدها با گسترشش و پیشرفتش ما به دورانی از شعر فارسی میرسیم که به شعر سبک عصر صفوی یا شعر سبک هندی معروف هست. پس از بابا فغانی ما در شعر نظیری نیشابوری چون این تأثیر شگفت رو میبینیم که نظیری تأثیر بسیار زیادی از حضرت حافظ گرفته. این تأثیرها البته چون که بعدها در مورد صائب هم خواهم گفت از جهات گوناگون سبکی، مضمونی و در واقع در لفظ و معنا هستش که خیلی نمیخوام وارد اون مقوله بشم. اگر اجازه بفرمایید برسم به نمونه اعلای شعر سبک هندی یعنی صائب. خب طبیعتاً صائب به عنوان شخصی که علاوه بر نبوغ در شعر و قوه تخیل شاعری بودش که اهل خواندن شعر و اهل تتبع در شعرهای پیش از خودش بوده و در ادبیات فارسی پیش از خودش
تتبع و مطالعه بسیار فراوانی داشته. خب طبیعتاً به حافظ خب نظر ویژه داشت. صاحب نگاه بسیار محترمانه و بسیار با افتخار نسبت به خدمت شما عرض کنم حافظ داره و چنانکه در واقع شعر حافظ رو فارغ و بی‌نیاز از انتخاب میدونه و چنانکه خودشون میفرمایند که حالا که حسن خداداد او شوم که سراپا، چو شعر حافظ شیراز انتخاب ندارد. صاحب شعر حافظ رو سراسر بیت الغزل معرفت میشناسه که امکان انتخاب ابیات از میان اونها نیست. من اگر بخوام در واقع بررسی تأثیر حافظ رو بر شعر صاحب اشاره بکنم، در این فرصت کوتاه ناگزیرم فقط فهرست هایی رو خدمتتون عرض بکنم. از چند دریچه میشه وارد این حوزه شد. پیش از هر چیز شاید نگاه صاحب به حافظ و درجه و اعتباری که صاحب برای حافظ قائله خیلی میتونه مد نظرمون باشه. صاحب رسما اعلام کرده که در طرز مخصوص خودش نگاه ویژه‌ای به حافظ داشته، چون که ما از خودش بخونیم به ما میگه که به کلک قدرت صائب شکستگی مرساد، که طرز حافظ شیراز در میان انداخت. چون که میدانیم در واقع در عصر صفوی واژه طرز به نوع سخن و سبک در واقع اطلاق میشد که در اینجا رسما صاحب اعلام میکنه که من به طرز صاحب سخن میگویم یا به طرز صاحب میخواهم که سخن بگویم. خب طبیعتا همه شاعرها در اون عصر علاقمند به این بودن که به طریقی خودشون رو به در واقع آستان حضرت صاحب برسونند، اما جز اندکی مانند صاحب کمتر موفق بودند. و صاحب شعرش رو سرمست از شراب شیرازی شعر حافظ میدونه. ز جام حافظ شیراز مست گردیده است، کلام صاحب از اون رو شراب شیراز است. و خودش رو آگاه به دقایق و ریزکاری های شعر حافظ به ما معرفی میکنه و میگه اگر میخواید بدونید که جزئیات و دقایق و ظرایف شعر حافظ چیا هستند، از من صاحب بپرسید. کمال حافظ شیراز را ز صاحب پرس، که قدر گوهر شهوار جوهری داند. صاحب که به هر حال در تفاخر شعری خودش و در سایر اون وجوهی که انگام شعر بدون توجه داره خودش رو صاحب سبک میدونه و به این سبک در واقع نوعی خودآگاهی داره و جایی گفته که تتبع سخن کس نکردم هرگز، کسی نکرده به من فن شعر را تلقین، به زور فکر بر این طرز دست یافتم، صدف ز آبله دست یافت در ثمین. در این حال وقتی که به حضرت حافظ میرسه اعلام میکنه که ز بلبلان خوشالهان این چمن صایب، مرید زمزمه حافظ خوشالهان باش. و هیچ گونه در این باب تکلفی و تعارفی در واقع نداره و این نشان از اعتبار و درجه سخن حافظ نزد صاحب داره. من چون فرصت کوتاه هست فقط اشاره میکنم که علاوه بر اینها مسائلی که در واقع صاحب بدانها نظر داشته در شعر صاحب میتوان در مورد اختفاها و اقتباسها و استقبالهایی که حافظ از صاحب از حافظ داشته اشاره کرد. حدود 31 بار نام حافظ در دیوان موجود مصحح استاد قهرمان نام حافظ در واقع بهش اشاره شده و قریب بیش از 200 تا 250
شعر چنان که من دیدم در زمین شعری حافظ صایب اومده و نظیرگویی کرده، اما این واژه نظیرگویی علیرغم اشتهارش به نظر من در مورد صایب درست نیست، بدین معنی که اگرچه وزن، قافیه و خدمت شما عرض کنم ردیف شعر صایب در زمانی که استقبال از حافظ داره شبیه اونه، اما مشخصات سبکی خودش رو تونسته حفظ بکنه. ببینید من چون فرصت نیست، اگر بود خدمتون به جز اینها رو عرض می‌کردم. خب یه سری مضامین هستن که مضامین مورد علاقه و استفاده صایب بوده، همون مضامین صایب از آنها بسیار استفاده کرده. شگردهای سبکی، آرایه‌های ادبی، صور خیال، مسئله طنز در شعر حافظ که مورد اقبال و استقبال صایب هم بوده، رندی و رندانگی که ما در شعر حافظ میبینیم در شعر صایب هم به کرات دیده میشه. دشمنی با تزویر، روی و ریا و در واقع سختگیری ها و عدم رعایت تساهل و تسامح اهل زهد که در سراسر دیوان حافظ از اون مشهون هست، در شعر صایب هم به فراوانی دیده میشه. اندیشه های خیامی، بسیار از اندیشه های خیامی در شعر حافظ همچنان در شعر صایب گسترش پیدا میکنه و مضامین بسیار نابی به این در واقع اندیشه ها افزوده میشه. در عالم در واقع فرم هم اگر توجه بکنیم می‌بینیم صایب همچون حافظ بیشتر به وزن‌های روان و جویباری توجه داشته و خیلی وارد وزن‌های سنگین و وزن‌های دشوار نشده. و خدمت شما عرض کنم که حالا این بحث‌ها خیلی مفصله، من نمیتونم وارد جزئیاتش بشم، اما یه نکته رو خواستم اشاره بکنم، شاید مهمترین تأثیر صایب از حافظ باشه، اینه که یکی از مشخصات شعر حافظ پاشانی یا پریشانی شعر اوست. به قول خود حافظ نظم پریشان، بدین معنی که در شعر حافظ ما برای نخستین بار شاید با استقلال ابیات در غزل مواجه هستیم، یعنی ارتباط عمودی بین ابیات در غزل که رسم و سنت در واقع ادبی فارسی بود کمتر دیده میشه. حتی در همون زمان حافظ هم این مسئله مورد انکار و مورد اعتراض واقع شده. ظاهرا روزی در دربار شاه شجاع همین ایراد به حافظ گرفته میشه. حافظ میگه حالا هر چی که هست شعر من اگر هم نظم پریشانی است، اگر هر بیتی مفهومی رو بیان میکنه و به ظاهر شما یک اتحاد و وحدتی رو از نظر مضمونی در شعر من نمیبینید، اما بنگرید به نتیجه، میبینید که شعر من در واقع تا اقصا نقاط دنیا، اقصا نقاط بلاد فارسی زبان گسترش پیدا کرده، اما کسایی که ظاهرا این ارتباط در عمودی در شعرشون هست بدین درجه از موفقیت نرسیدند. این مسئله من که در واقع میشه اون رو انقلابی در غزل حافظ، چون که استاد بهاءالدین خرمشاهی هم اشاره کردند، دونست در شعر صایب بسیار مورد توجه است و همچون حافظ به صایب هم ایراد گرفتند و بنده در کتاب اخوان صایب و سبک هندی به بعضی از این ایرادها که در واقع گرفته شده اشاره کردم. خلاصه عرض بکنم که در غزل صایب هم ما با استقلال ابیات بیشتر مواجه هستیم تا ارتباطهای عمودی و این فرصتی رو به شاعر میده برای اینکه بتونه در هر شعرش به تمام جوانب اجتماعی، معرفتی و حتی سبکی و ادبی اشاره داشته باشه، بدون اینکه در واقع باعث این بشه که
خواننده دچار خستگی و نوعی کسالت بشه. با توجه به فرصت اندکی که در اختیار من بود، خوشحال بودم که خدمتتون بودم و تونستم نکاتی رو عرض بکنم. انشالله اگر فرصتی باشه این موضوع تأثیر حافظ بر شعر صایب شاید نیاز به ساعتها خدمت شما عرض کنم گفتگو داره. فقط یک اشاره‌ای بکنم که حافظ شعر معروف اگر آنطور که شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. صایب قریب 6 غزل رو در اختفای این غزل سروده که در هیچ کدام از آنها ما زبان حافظ رو به تنهایی نمیبینیم، تأثیر رو میبینیم، اما زبان صایب هست. و مثلا اگر من بخوام بعضی از مطالعش رو بخونم: ز سرسبزی حیات جاودان بخشد تماشا را، به آب زندگی پرورده اندان سرو بالا را. یا سپند از مردم چشم است حسن عالم آرا را، حسن عالم آرا را، که نیل چشم زخم از عنبر ساراست دریا را. و چند غزل دیگر. به هر حال ممنونم از فرصتی که در اختیارم بود. امیدوارم که در این وبینار از مباحث ارزشمندی که اساتید بیان میکنن استفاده بکنیم. خیلی تشکر میکنم و فعلا از خدمتتون مرخص میشم.